سلام، من نادیا هستم و قراره با هم فارسی رو خیلی ساده و راحت یاد بگیریم. امروز میخوایم با حروفی که یاد گرفتیم جمله بخونیم. گفتیم هر وقت شکل دسته فنجون رو دیدیم حرف د، این علامت بالای هر حرفی باشه د، 3 تا دندونه س، 2 تا چشم یه لبخند ت، دست ت، شکل عصا م، دستم س، شکل موز حرف ر، سر است، دستم سر است، سیب در سینی است، سیب در سینی است، دستم درد دارد، دستم درد دارد، سارا بعد در دست دارد، سارا سبد در دست دارد، سینا با آراد در یا بود. هر وقت حرف و یا شکل گوش رو دیدیم صدای او میده. او. سینا با آراد در دریا بود. ما گفتیم هر وقت شکل قایق رو دیدیم صدای ی. نینی آرام بود. نینی آرام بود. بینی درد دارد. بینی درد دارد. ما گفتیم هر وقت آ و ی کنار هم قرار بگیرن صدای ای میده. این سامان است. این سامان است. آ و ی صدای ای. این بار راد تاب را بست. این بار راد تاب را بست. باید آرام بود. باید آرام بود. رود آرام بود. رود آرام بود. دریا دور است. دریا دور است. دانا نیرومند است. دانا نیرومند است. آن میدان دور است. آن میدان دور است. گفتیم هر وقت آ
و شکل گوش که حرف و هست کنار هم قرار بگیرن صدای او میده. او با نادیا دوست است. او با نادیا دوست است. گفتیم هر وقت حرف آ و ی کنار هم قرار بگیرن صدای ای میده. ایران آباد است. ایران آباد است. مریم در ایران بود. مریم در ایران بود. بانو تینا در ایران است. بانو تینا در ایران است. ایمان با تانیا دوست بود. ایمان با تانیا دوست بود. گفتیم آ و و کنار هم قرار بگیرن صدای او. او یا سمن را دوست دارد. او یا سمن را دوست دارد. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.